تاریخ بارها نشون داده که چطور چیدمان آدم‌ها، قوانین یا تصمیم‌ها میتونه یک جامعه رو به مسیر کاملا متفاوتی ببره. جالبه بدونید که این ایده در ریاضیات هم وجود داره که فقط با تغییر ترتیب نتیجه کاملا جدید به دست میاد. من سبام و اینجا متبازه. یه ترفند از یه ریاضیدان خیلی معروف هست که میگه چطور بی‌نهایت رو از بی‌نهایت کم کنیم و به پی برسیم. بیاین اول به این تخت سیاه در کارتون سیمپسون ها یه نگاهی بندازیم. به خصوص به اون سری نامتناهی که پایین تخت نوشته شده. خب این سری نامتناهی اینه: 1-1/2 به اضافه 1/3 منهای 1/4 به اضافه 1/5 تا بی نهایت. اومدن ثابت کردن که مجموع این سری میشه لگاریتم 2 در پایه ای، یعنی همون ln2 که حدوداً 69 صدمه. کاری که الان میخوام نشونتون بدم چیزیه که حدوداً 150 سال پیش کشف شده. پس فقط ببین چی کار میکنم، چون قراره وارد یه پارادوکس عجیب بشی. پارادوکس. کاری که میکنم اینه که یه مقدار بیشتری از این سری رو مینویسم، انقدر که کل صفحه رو پر کنه. بعد هر 4مین جمله رو برمیدارم و از جملاتی که میمونن اونهایی که مخرج فرد دارن رو از اونهایی که مخرج زوج دارن جدا میکنم. حالا از سمت چپ شروع میکنیم. این دوتا رو برمیداریم و میذاریمشون پایین. بعد دوتای بعدی رو برمیداریم و توی فاصله بعدی میذاریم. بعد دوتای بعدی در فاصله بعدی و همینطور ادامه میدیم. و مشخصه که با این کار همه جملاتی که اون بالا بودن مصرف میشن و فقط ما اومدیم جابجاشون کردیم و پرانتز بندیشون رو یکم عوض کردیم. حالا میریم سراغ پرانتزا. اولی اینه: 1/2 که میشه 1/2، 1/3 منهای 1/6 که میشه 1/6 و همینطور ادامه پیدا میکنه. میبینیم که یه الگوی قشنگ اینجا شکل میگیره. ما فقط اومدیم جملات رو جابجا کردیم و یکم پرانتزاشون رو عوض کردیم و این نباید چیزی رو در مورد مجموع این سری تغییر بده. درسته؟ پس اگر چیزی که الان داریم رو با چیزی که باهاش شروع کردیم مقایسه کنیم، اون اولی چی بود؟ اولی ln2 بود دیگه. ولی حالا میتونیم جمله به جمله مقایسهشون کنیم. نصف 1 میشه 1/2، نصف 1/2 میشه 1/4، نصف 1/3 میشه 1/6 و همینطور ادامه پیدا میکنه. یعنی جمله به جمله میبینیم که این پایینی ها همیشه نصف بالایی ها هستن. پس یعنی این سری باید برابر باشه با 1/2 ln2. آیا این سری خراب شده؟ حالا اگر همه اینا رو کنار بذاریم به این میرسیم: ln2 برابر 1/2 ln2، یعنی 1/2 برابر 2. معنیش اینه که 2 برابر 1. هر وقت به همچین چیزی برمیخوریم طبیعیه نگران بشیم و با خودمون بگیم که احتمالاً یا ریاضیات خراب شده یا این که ما یه جای کار اشتباه کردیم. به نظرتون کدوم محتمل تره؟ از اونجایی که ما ریاضی بازیم و میدونیم وقتی ریاضیات یه چیزی رو ارائه میده دیگه مولا درزش نمیره، پس میگیم که ما یه جای کار رو اشتباه کردیم. ولی کجای کارمون اشتباه بوده؟ پس بیاین دقیق تر بهش نگاه کنیم. 3 برابری مختلف اینجا داریم. این. 2 از اینا درستن و یکیشون غلطه. اولی که درسته، قبلا درستیش اثبات شده. اون سری پایین هم درسته. انگار اون تساوی اولی که قبلا اثبات شده رو در 1/2 ضرب کردیم. نکته مهم اینجاست: این که ما جملات رو چطور پرانتز بندی کنیم هیچ تأثیری روی مجموع نهایی این سری نداره. میتونیم هر جا بخوایم پرانتز رو بذاریم و تا وقتی که ترتیب جمله ها عوض نشه عددی که در نهایت بهش میرسیم همونه. مثلا اینجا همیشه به 1/2 ln2 میرسیم. پس چیزی که واقعاً داره همه چیز رو به هم میریزه این تساویه، یا بهتره بگم این نامساوی. حالا چرا؟
داستان از اینجا شروع میشه که وقتی ما داریم جملات این سری رو جابجا میکنیم و ترتیبشون رو عوض میکنیم، همه چیز به هم میریزه و این باعث به وجود اومدن یه سری نامتناهی جدید با مجموع متفاوت میشه. پس اساساً وقتی با سری‌های نامتناهی سر و کار داریم، برخلاف سری‌های متناهی ترتیب مهمه و جابجایی میتونه مجموع رو تغییر بده. قضیه بازآرایی ریمان. دیدیم که میتونیم این سری رو طوری جابجا کنیم که به یه سری جدید با مجموع متفاوت برسیم. یه ریاضیدان خیلی معروف هست به اسم برنهارد ریمان که قضیه‌ای رو ارائه داد به اسم قضیه بازآرایی ریمان. در این قضیه ریمان نشون میده که در این سری خاص فقط با عوض کردن ترتیب جمله‌هاش میتونی کاری کنی که سری به هر عددی که بخوای همگرا بشه. هر عددی؟ بله، هر عددی، حتی یه عدد گنگی مثل پی. در ادامه بهت نشون میدم که چطور این کار شدنیه. احتمالاً حدس ریمان رو شنیدی. حتی در این کانال هم یه ویدیو ازش داریم. این حدس یکی از پرتناقض‌ترین چیزهاییه که میشه در ریاضیات اثباتش کرد. پس اگر بتونی و اثباتش کنی، شهرت جاودانه‌ای در انتظارته. این مسئله به تابع زتای ریمان مربوط میشه. از طرف دیگه انتگرال ریمان رو هم داریم که تقریباً همه جا در ریاضیات ازش استفاده میکنیم و مفاهیم خیلی زیاد دیگه‌ای هم هست که اسم ریمان روشونه. خلاصه بگم، ریمان واقعاً یکی از ابرقهرمان‌های ریاضیه. معمولاً توضیح مفاهیمی که به اسم ریمان شناخته میشن کار ساده‌ای نیست. اما در ادامه میبینیم که قضیه بازآرایی ریمان رو میشه خیلی قابل فهم توضیح داد. پس بزن بریم سراغش. ولی قبلش باید یادآوری کنم که اصلاً معنی این که یه سری به یه عدد همگرا میشه چیه؟ کاری که میکنیم اینه که این سری رو تبدیل میکنیم به یک دنباله عددی. یعنی دنباله‌ای از مجموعهای جزئی. اولین مجموعه جزئی رو اینجا جمله اول میگیریم که یکه. دومین مجموعه جزئی جمع دو جمله اوله که میشه یک دوم. بعد مجموعه جزئی سوم، چهارم و همینطور ادامه میدیم و یه دنباله از اعداد رو به دست میاریم. در مورد این سری این دنباله به یه عدد خاص همگراست که میدونیم این عدد ln2 و بعد به راحتی میتونیم بگیم که مجموع این سری برابر ln2. این تعریف مجموع یک سری بی‌نهایته و اینم یک سری همگراست. سری که یه مجموع متناهی داره، اما بدون که سری‌های زیادی هم هستن که همگرا نیستن که بهشون میگیم واگرا. مثلا به جای علامت منفی در این سری اگر مثبت رو جایگزین کنیم، این سری واگرا میشه چون به مثبت بی‌نهایت میل میکنه. اما انواع دیگه از واگرایی هم وجود داره. مثلا یکی رو ببین، 1-1 به اضافه 1-1 تا بی‌نهایت. شاید فکر کنی این سری همگراست و جوابش 0. ولی وقتی مجموعهای جزئیش رو میسازیم این میشه 0-1-0-1-0-1 تا بی‌نهایت. به هیچ چیزی میل نمیکنه، نه متناهی و نه نامتناهی. پس به این سری هم میگیم سری واگرا. پس انواع مختلفی از واگرایی داریم. خب برگردیم به سری که داریم در موردش حرف میزنیم. برای فهمیدن این که اینجا چی میگذره بیاین جملات مثبت رو جدا نگاه کنیم و جملات منفی رو جداگونه. خب اگر همه جملات مثبت رو با هم جمع کنیم به چی میرسیم؟ به مثبت بی‌نهایت. و اگر همه جملات منفی رو با هم جمع کنیم به منفی بی‌نهایت میرسیم. پس کاری که واقعا داریم میکنیم اینه که بی‌نهایت رو از بی‌نهایت کم میکنیم، اما به یه شکل کنترل شده. قضیه بازآرایی ریمان میگه که اگر یه سری داشته باشیم که همگرا باشه و مجموع جملات مثبتش بشه مثبت بی‌نهایت و مجموع جملات منفیش هم بشه منفی بی‌نهایت، اون وقت میتونی اون سری رو طوری بازآرایی کنی که به هر مجموعی که بخوای برسی. پس بذار این قضیه رو با همین سری برای عدد پی نشون بدیم. خب ما از این سری پی رو میخوایم. این عدد مثبته.
پس با چند تا جمله مثبت شروع می‌کنیم. اولین جمله سری جدیدمون میشه 1. پس اولین مجموع جزئی 1. خب مسلماً این کافی نیست. پس چند تا جمله مثبت دیگه هم اضافه می‌کنیم تا به پی نزدیک بشیم. در واقع باید تعداد زیادی جمله اضافه کنیم تا نزدیک پی بشیم. خب می‌بینید که تا اینجا به پی نزدیک شدیم ولی هنوز یکم پایین‌تریم. پس یکی دیگه هم اضافه می‌کنیم و حالا یه مقدار از عدد واقعی پی رد شدیم. ولی اشکال نداره. این دنباله از جملات رو به عنوان ابتدای سری جدیدمون انتخاب می‌کنیم. حالا بریم سراغ اعداد منفیمون. اگر این عدد رو از -1/2 کم کنیم به 2.6 خورده‌ای میرسیم. دوباره از پی دور شدیم. پس یه عدد مثبت از جملات مثبت بهش اضافه میکنیم. بازم دوریم از پی. پس چند تا جمله مثبت دیگه هم اضافه میکنیم. شاید لازم باشه کلی جمله اضافه کنیم. اما میدونیم که حتما میتونیم از پی عبور کنیم. چون هنوز بی نهایت جمله مثبت باقی مونده که مجموعشون نامحدوده. از اون طرف جملات منفی باقی مونده هم مجموعشون به منفی بی نهایت میرسه. برای همین فرقی نمیکنه که الان مجموعمون خیلی بالاتر از پی باشه یا خیلی پایینتر از پی. پس همیشه میشه با برداشتن تعداد کافی جمله مثبت یا منفی مجموع رو دوباره ببریم بالا یا پایین. خب حالا همینطور ادامه میدیم. یه جمله منفی برای پایین رفتن و بعد چند جمله مثبت برای بالا رفتن. و همینطور بالا و پایین و در نهایت به پی میرسیم و مطمئنیم که به پی میرسیم چون خود جملات از نظر اندازه کم کم کوچیکتر و کوچیکتر میشن. یعنی بالا و پایین رفتنهای ما هر بار کمتر و کمتر میشه و اینطوری فاصلمون از پی کمتر از قبل میشه. نکته اینجاست که این سری فقط یه سرنوشت نداره. میشه جمله هاشو به بی نهایت روش مختلف مرتب کرد. بعضی از این چیدمان ها به پی همگرا میشن، بعضی ها به عددهای دیگه و حتی بعضی ها اصلا همگرا نمیشن. سری های دیگه چجوری هن؟ اما بدون همه سری ها اینطوری نیستن. برای بعضی از سری ها هر کاری هم که با ترتیب جمله ها بکنی نتیجه اصلا تغییر نمیکنه. در واقع سری های همگرای زیادی وجود دارن که مجموع جملات مثبتشون به یه عدد مثبت میرسه و مجموع جملات منفیشون هم به یه عدد منفی. مثلا ممکنه مجموع جملات مثبتشون 2 باشه و مجموع جملات منفیشون هم -7. در این صورت هر طوری هم این سری ها رو جابجا کنی مجموع همیشه میشه 2-7 یعنی -5. اینجا باید یه تفاوت خیلی مهم رو هم روشن کنیم. اون تناقضی که اول ویدیو دیدیم به خاطر پرانتز بندی نبود. به خاطر این بود که قبلش ترتیب جملات سری رو عوض کرده بودیم. پرانتز گذاری به تنهایی در یک سری همگرا هیچ مشکلی ایجاد نمی‌کنه. مشکل دقیقاً از جایی شروع میشه که ترتیب جملات رو تغییر بدیم. اما اینجا جالب میشه که این داستان فقط مخصوص سری‌های همگراست. اگر سراغ بعضی از سری‌های واگرا بری، حتی خود پرانتز بندی هم میتونه رفتار سری رو عوض کنه و اتفاقهای عجیبتری رو بسازه. مثلا همین سری واگرایی که در موردش حرف زدیم رو نگاه کن. اگر درست پرانتز بندیش کنی، در واقع به یه سری همگرا با یه مجموعه مشخص میرسی و حتی میتونی به شکل‌های خیلی زیادی پرانتز بندیش کنی و مجموعه مختلفی به دست بیاری. و شاید این هم یه معما برای شما باشه. اینکه چطور میشه این سری رو طوری پرانتز بندی کرد که مجموعهای متفاوتی بده. خب، هنوز چیزای شگفت انگیز زیادی برای کشف کردن وجود داره. حالا با چیزایی که امروز دیدیم میتونیم یه سوال خیلی بنیادی از خودمون بپرسیم که اگر یک سری نامتناهی دلخواه به من بدن چند جور میشه جمله هاشو بازآرایی کرد و به چه نتیجه‌ای رسید؟ جوابش اینه که دقیقاً 3 حالت وجود داره. حالت اول اینه که هر جوری جمله ها رو بچینی هم این سری هیچ وقت به هیچ عددی همگرا نمیشه. حالت دوم اینه که با بازآرایی میتونی به هر عدد دلخواهی که بخوای برسی. و حالت سوم اینه که فقط یک جواب وجود داره. فرقی نمیکنه ترتیب جمله ها چطور باشه، مجموع همیشه همونه.
و ماجرا حتی از این هم عجیب تر میشه وقتی بریم سراغ سریهای نامتناهی اعداد مختلط یا سریهای نامتناهی بردارها. همه اینا رو میشه در فضاهای باناخ و در خیلی از ساختارهای ریاضی دیگه هم بررسی کرد. ولی خب شاید این همه شگفتی برای امروز کافی باشه. بی نهایت فقط بزرگ نیست، غیر قابل پیش بینی هم هست. گاهی فقط با عوض کردن ترتیب کل داستان عوض میشه. اگر از این جور داستان‌های عجیب ریاضی خوشت میاد، سابسکرایب یادت نره.